ما میدونیم که مورخین حداقل یک مرتبه و معمولاً میشه گفت در تاریخ هر تمدنی به این امر معتقدند که با ظهور تمدن‌های جدید مردم آنها نابینا میشن. اگه بخوایم از امپراتوری عثمانی بگیم، اونجا چه خبره؟ با توه هانیوشا. دارم تو رو میگم هوری. داری چی کار میکنی؟ هیچی استاد. پاشو وایسا. پاشو بیا اینجا لطفاً. اون کیفتم همراه خودت بیار. بیا. میخوام اینجا بشینی. جلوی چشم خودم بشین. بگیر بشین. خیلی خوب. شهروندان چون این امپراتوری های بزرگی در مخالفت با این واقعیت آشکار، نه به عنوان سرزمین مادری بلکه به عنوان سرزمینی موعود از گذشته های بسیار دور. هوری، فکر کنم تو کلاس نیستی. نه استاد هستم. خب به هم بگو که دوگن کیه؟ استاد جمال بفرمایید. لطفاً به ایشون بگو دوگن کیه. بله. اسم کاملش هست آلفرد دوگن. زاده 1 ژانویه 1903 در بوئنوس آیرس. در گذشته در 1 ژانویه 1964 در سن 61 سالگی تاریخ‌نگار، باستانشناس، نویسنده و رمان‌نویس اهل بریتانیا بود. علاقه داشتن به خداوند جفری یکی از کتاباشه. از فردام همینجا میشینی. بشین. خیلی خوب، داشتیم در مورد تمدن صحبت می‌کردیم. وایسا ببینم نیوشا، بهت میگم وایسا. دختر به من چه ربطی داره؟ وایسا ببینم. ولم کن. ای بابا هوری. ببین به خاطر گندکاری یه تو نشستم پیش اون. میدونی همه بهم تیکه میندازن. تقصیر من چیه؟ عکسات مسخره بودن. نمیخندیدم چیکار میکردم؟ بعدش هم یه چیزی بهت بگم، نفرین اون دامنه تو گرفته. تو خودت بهش گفتی کرم، خودت هم باید پیشش بشینی. بله منو ببین، من که از روی بدجنسی و لجبازی بهش نگفتم کرم، فقط چون همش داره کتاب میخونه. خب حالا پیشش نشستی چه حسی داشت؟ فقط کرم کتابه یا؟ من حواسم بهش نبود. آره جون خودت، وقتی داشت باهات حرف میزد زل زده بودی تو چشاش، اون وقت میگی حواست بهش نبود ها؟ نیوشا بس کن، معلوم نیست چی به موهاش زده بود، بوی گند میداد به سره. به نظرم از یه روستای دور افتاده خر و الاغاشو فروخته اومده داده شهریه دانشگاه. خیلی خوب بسه، اینقدر تو زندگی این اون نباش. یه لیوان آب برام بیار. ببین اگه گروه مفتشا حتما اونجا باشن، اگه چیزی بگن منم دیگه دهنمو وا میکنم. البته هوری باید تو نخ زندگیش باشیم ما، چون دیگه باید پیش هم بشینین ها. به کف پا. جدی؟ تو مگه استاد احمدو نمیشناسی؟ من تو کلاسش نمیام دیگه. خب بگو ببینم گوشیم پیش توه؟ نه. تو کیفتو نگاه کن. چی شده؟ هی نیوشا بودو. هی رابعه کیفمو بگیر الان میام. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.